نه خواستم بدونم که چقدر طول میکشه، یعنی چقدر زمان میبره تا وایس کنم. این بود سوالم. نمیدونم دارم که خب بچه خوش اومد به مچ دوم. سرور اف نیفتاده بودیم که افتادیم. آجه خیلی پینگ بالاست. چه اصراریه. بیایید رفتن بی؟ اینو چرا رفتن بی؟ بیا داداش. همینجا بود که بچه شما هم دیدید. من اصلا توهم نزدم، دیدم یه نفر اینجا وایساده. من اصلا و ابدا توهم نزدم. خدا بگیر کینگ امیر عجیبه. کینگ امیر بچه اگه بخواید تمرکز بهتری داشته باشید این مایک و صدا همه چی رو ببندید، خیلی بهتر میتونید پلی بدید. بله رسیدیم به لگ. پلنت. خلاصه بچه اومدم من سر کار دارم رکورد میگیرم. سخت و خدا وکیلی هر آن احتمالش هست مشتری بیاد. کجاست یارو؟ کجایی؟ بیا یا خدا داداش آروم، اگزوزت کل مغازه رو لرزون. داداش منم میخوام یه کیل بگیرم. نمیذارم بچه ها، نمیذارم کیل بگیریم، خودشون حلال خوری میکنن دیگه. نمیذارم چیکار کنیم. چرا قد پینگ بالای سرور مسخره افتاده نمیذاره عین آدم پلی بریم. بچه ها پلنشون ایه. درست. پینگ بالا انتظار اینو ببین. ایشون هم خوابید و اصلا نمعلوم چیه. بگذاریم داداش یه ایس ساده است، راحت، خیلی راحت. ماشاءالله لگ. آها مرسی امیر. خب نو پرابلم. پرابلم نه ها، نو پرابلم. اوکی. ویدیو سویچ بلید. یه شات بگیریم ازش. یه شات میگیره نمیدونم چرا، اصلا قشنگ هم نگاه. بابا بس اینقدر لگ میگیری. داداش یه بار ما رو زدی، آره دوم نمیزنی. خب بهتر شد آخیش. کمی نفس. کسی هست؟ کسی میاد؟ کجا؟ بیا داداش بیا این مال منه. بیا سطح پینگو تو رو خود. مرسی کلانداون چی؟ کلانداون سیر. ببخشید من اصلا بلد نیستم درست بعضی وقتا بخونم. اصلا چرا خوندم؟ اصلا کی به من گفته بخونم؟ تاش خفه کن بگیری رو پیشیم دیگه. ادبم که نداری خدا رو شکر. چی شد؟
چیکار کنم چیکار نکنم، لگه بالا رفته فی اسم پایینه. اینترنت رو عوض کنیم. چرت و پرت همه چرت و پرت. خدا کنه واقعا بهتر شده باشه، دارم اذیت میشم دیگه از این سرور هم که خدا شکر سرور عالیه، پرفکت، هیچ پرابلمی نیست. داداش اگزوز دهن ما رو حداقل 200 ثانیه داداش عزیزم خانومی جیغ نزن. یا علی داداش آروم، اگزوزت کل منو مغازه رو با هم یک جا، چرا تاتون یه جایید؟ آجی اینا رو نگاه، یکی این بره یکی کانکس بود، یکی اون بالا بود فکر کنم. بچه یکی کانکسه. چی زد؟ آها با این بود. سمت راست تانید، آره همینجا. مرسی ماشاءالله. بچه بود آره با چیزای خوب پلیمون. 2 تا وین نمیدونم هاش کلا الان 12 دقیقه شد ویدیو، یعنی یه مش دیگه بگیرم شاید بگیرم. خدا رو چه دیدی داداش از کجا میزنی؟ عوضی چی میزنی؟ خب آقا امیر که الفاتحه. من واقعا هیچ تمرکزی ندارم. Enemy you're dead. نمیدونم دارم کجا میدم، فقط دارم آیراشینگ. ماشاءالله نشد واقعا کیل خوب بگیرم، کیلم بالا نبوده. ولی خب خلاصه اینجوری بود که بریم برای مچ دوم. حالا شما اگه دوست داشتید تا بقیه‌اش هم ببینید دیگه، ضرر که نداره. بچه ها اومدیم مچ سوم این دفعه ببینیم چجوریه و بچه ها کلی بریم یکم. ماشاءالله واقعا پینک خداست، هنوزم سرور افیم. واقعا درک نمی کنم یعنی چی آخه داداش، یعنی چی؟ به من بگو چرا؟ عشق منی، BMP برا منه. بیا 2-2 پلت میکنم. بیا داداش بیا ناراحت نباش. یا علی بزن بنازم با پینگ 100 طرف رو قورتش شد. بخشید خیلی دارم داد میزنم مشاهده وای آجی سویچ بله چه خوبه. البته خیلی یکم با پینگ واقعا ریسکیه. خیلی خوب امیدوارم. آجی چرا قد پینگ بالاه داداش، دارم عذاب میکشم من. یا خدا داداش آروم داداش آروم فیش چرا آخه اینجوری کنیم بودن سویز FPS که ماشالله بنازم. خب به عالی خیر سرم رفتم کاور امیر نشد، واقعا نشد. اسوفورتیس پان چی؟
اصلا بی خیال داداش چرا میخونی؟ خفه شو. اینقدر انگلیسی نخون دیگه. کلمات ان نخون یعنی ببخشید. یکم تو بیس بشینیم. اینجا کسی نمیاد. من نمیبینم، من اصلا فلجم. شلم نمیبینم. پینگم بده، خاطر پینگه. همیشه بهونه میاریم. بهونه های زیاد. شاید مجبور شم این راوند رو کات بزنم. امیدوارم که مجبور نشم این کارو بکنم. واقعا مجبور نباشم. من واقعا یه سوال دارم، نمیدونم چرا همیشه نوبا برندن. و بله همچنان صدای استفا رو منو میشنوید تو ویدیو. خب مردی داداش، مردی عزیزم. ولی خوبه، تلاش خوبی بود. تلاش بسیار خوبی بود. خیلی سرده اینجا. سرده چون بازش داره بالا پایین میشین. من واقعا نمیدونم با این پینگ چجور پلی بدم. اگه شما راهی دارید، راه حلی دارید، راهنمایی چیزی دارید به من راهنمایی بدید، راهنمایی بکنید. سلام. برو. ماشاءالله نیل داداش، اسم تو درست بنویس ما بدونیم چی بخونی، چون واقعا هیچ ایده‌ای ندارم دیگه. دارم یخ میبندم. سلام مردم. کجا نشستی؟ مرسی. آره بستده. همچنان شوخی‌های دوستای عزیز ما در ویدیو به شنوندگان عزیز چرت و پرت میگم همش. اینجا برم مردم. در کمال ناباوری اصلا نمردم. سلام. یه انیمه اونجا داریم. کجاست؟ داداش میری A یا B؟ گیجمون نکن داداش. رفت A. نرفت A، رفت B. It's all up to you now. Finish the mission. شما دیگه خیلی زشت پلی میگی. خداحافظ. تریپل؟ بله. بالاخره کالم سویفت در حال تلاش است برای اینکه به بینندگان خودم خوبه. خودم اولم، سطح من اولم.
در تلاشم نشون بدم که بله من تواناییم زیاده. مرسی امیر. نه واقعا تو لاشی دیگه، صحبتی ندارم. من هیچ گونه صحبتی ندارم با شما. Bomb has been planted. بچه خدایی اگه بخواید خوب پلی بدید اصلا حرف نزنید، همزمان که دارید صحبت میکنید. حضرت پینک خیلی عالیه، چون بخواید صحبت کنید و همزمان هم پلی بدید اصلا نمیشه، تمرکزتون به هم میریزه. آجی پینک خیلی افتضاحه. FPS رو میتونم تنظیم کنم، رزولوشن رو میتونم واو چه قابلیت های باحالی، ماشاءالله. اینم از مچ سوم با بدترین سروری که من داشتم، سرور F. لایک به شما. خلاصه که بچه اگه واقعا از ویدیو خوشتون اومد حتما تو اینجا لایک کنید، برای رفیقاتون، دوستاتون، پیمتون، هر کسی که میشناسید دوستاتون که یکیه، برای هر کی که میشناسید و دوست دارید بفرستید. نمیدونم چرا خودم رو لایک کردم، حلالم باشه همه رو لایک کنیم. خلاصه که بله اگه تا بچه اینجا یه لحظه وایسید من حرف آخر ویدیومو بزنم الان. نه دیگه نمیام البته، 14% میرم. بزن بفرما دوش. آقا فعلا خداحافظ عزیزم، خداحافظ داداشان. ما میریم، شما که رفتی خداحافظ. واسه اگه از این ویدیو خوشتون اومد، چقدر تو میزنم، لایک کنید، سابسکرایب کنید. یه سورپرایز دارم براتون، میخوام VMP رو فول کنم، یا 8000 CP باید بزنم که البته خرید کردم ولی خب منتظرم مثلا واریز کنن داستان یکم، و ویدیو فول کردن VMP رو براتون میذارم. اگه دوست داشتید لایک کنید، دوباره میگم نمیدونم چرا تکرار میکنم. پس تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.